سلام دوستای هنرمندم. امروز یه آموزش ساده و کاربردی داریم. میخوام بهتون دوخت یه تونیک آستین سرخود رو بدون الگو یاد بدم که اصلا آستینش بی‌شتاب نداره. خیلی راحت دوخته میشه و مناسب فصل تابستونه. بدوزید و به هنرمند بودن خودتون افتخار کنید. برای برش این تونیک شما میتونید اندازه ها رو مستقیما روی پارچه علامت بزنید و در نهایت پارچه‌تون رو برش بزنید. به یک قد تونیک به اضافه چند سانت اضافه تر برای اضافه دوخت شما پارچه احتیاج دارید. ابتدای کار میام و پارچه رو دلا میکنم، یعنی این قسمت ترکی رو روی ترکی میذارم، دلاش میکنم، دوباره دلا رو دلا میکنم که در نهایت پارچه من 4 لا بشه. الان اینجا 4 لایه بازه، این قسمت 4 لایه بسته است. از سمتی که 4 لایه بسته قرار داره کارم رو شروع میکنم. از قسمت بالا اول اگر که پارچه من سرکجی داره سرکجیش رو میگیرم، یک خط صاف میشه قسمت بالای پارچه من. از قسمت بالا به اندازه 2 الی 3 سانتی متر پایین میام، یک خط صاف میکشم. این رو برای زاپاس دوخت احتیاج دارم. از 4 لایه بسته، اینجا 4 لایه بسته است و از این خط صافی که کشیدم یک بار به اندازه 3 سانتی متر پایین میام، علامت میزنم. از اینجا 3 سانتی متر و یک بار دیگه به اندازه 11 سانتی متر پایین میام و علامت میزنم. این 11 سانتی متری که من پایین اومدم برای هلال گردنه. ببینید الان از همین دلای بسته روی این خط به اندازه 10 سانتی متر میرم و علامت میزنم. قراره با این علامت ها هلال گردن رو رسم بکنم. خب اگر که شما از پارچه استفاده میکنین که پارچه کشی هست، میتونید این اندازه رو کمتر کنید. این 11 سانتی متر رو 8 سانتی متر بکنید. این 10 سانتی متر هم 6 الی 7 سانتی متر بکنید، چون پارچه کشیه و خیلی راحت از سر عبور میکنه. اگر که میخواین یقه گرد بدوزین، با همین اندازه ها میتونید برش بزنید. موقع پرو امتحان بکنید ببینید یقه از سرتون عبور میکنه یا نه. بعد میتونین اگر که تنگ بود رو گشادتر بکنید. من میام الان این علامت 10 سانت رو یک بار به این 3 سانت وصل میکنم به فرم هلال، یک بار هم به این علامتی که پایین زدم وصل میکنم. میشه هلال گردن پشت، این میشه هلال گردن جلو. فقط حواستون باشه این قسمت اول رو 1-2 سانتش خط صاف باشه که در نهایت جلوی یقه شما نوک‌تیز نشه. میتونین یقه های دیگه هم برای این مدل استفاده بکنید، مثل یقه 7 و بلیتی یقه 7 که چندین مدلش آموزشش رو توی کانال گذاشتم. لینک آموزش ها پایین قرار میگیره. خب حالا من میام و از این خط صافی که کشیدم قد لباسم رو مشخص میکنم. من میخوام این تونیکی که دارم، بلیزی که دارم، قدش 65 باشه. 65 پایین میام علامت میزنم. و این علامت رو یک خط صاف میکشم به این قسمت 4 لایه بسته. روی این خط به اندازه 1/4 دور سینه یا 1/4 دور باسن و اگر شخص شکم داره یا 1/4 دور شکم، پس 1/4 دور سینه یا 1/4 دور شکم یا 1/4 دور باسن، هر کدوم که بزرگتره، چون این تونیک از قسمت پهلو یک تیکه وسافه. پس به اندازه 1/4 هر کدوم از این قسمت ها که بزرگتره به اضافه 4 الی 5 سانتی متر بیشتر اینجا میگیرم و علامت میزنم. من اینجا عدد 27 رو علامت میزنم. این 4 الی 5 سانتی متر آزادی که میدیم، ببینین در نهایت شما اگر 5 سانت آزادی دادین، چون دارین 5 سانت به 1/4 اندازه هاتون آزادی میدین، در کل به کل لباستون 20 سانت آزادی دادین. برای اینکه لباستون بدونین دقیقاً باید چقدر آزادی بدین، متر رو دور باسن یا دور سینه هر قسمتی که بزرگتره حلقه بزنین، این متر رو بچرخونین. ببینین مثلا دوست دارین انقدر، فرض کنین شما دوست دارین انقدر لباستون پایینش گشاد باشه، همین مقدار مثلا اگر شد 88، همین مقدار 88 رو تقسیم بر 4 بکنید و روی این خط علامت بزنید. دیگه اینجوری دقیقاً همون اندازه میشه که بعد نظرتون بود. از این خط صافی که این بالا دارم به اندازه 5 سانتی متر پایین میام و علامت میزنم. این 5 سانتی متر برای شیب آستینه، چون آستین ما آستین کیمونو و آستین سرخوده.
شیب سرشانه رو ما اینجا زیاد میگیریم که لباسمون چرخش پیدا نکنه در قسمت سرشانه ها. این رو یه علامت میزنم اینجا. از این گوشه گردن وصل میکنم به قسمت انتها، جوری که این خط 5 سانت رو من تا آخر میکشم، وصل میکنم دیگه. هر چقدر که پهنای پارچه من به من اجازه میده این رو وصل میکنم. 1 سانت هم از اون انتها برای دوخت زاپاس دوخت میذارم. این قسمت ترکی رو دیگه من به عنوان زاپاس دوخت در نظر گرفتم و تا اینجا علامت زدم. این مقدار میشه مقدار سرشانه به اضافه آستین سرخودی که مد نظرم هست. خب حالا این خطی که اینجا داشتم رو به صورت یک خط صاف بالا میارم. خب حالا از این خط به اندازه 2 سانتی متر 2 الی 2.5 سانتی متر میام بیرون، یه علامت میزنم. سر مترم رو میذارم انتهای این آستین به اندازه 22 الی 25 سانتی متر. هر چقدر که میخوام آزادی دور دست لباسم باشه، دور آستین لباسم باشه. اگر که مچ بازوی برجسته‌ای دارین 25 سانتی متر، اگر بازوی ظریفی دارین حتی تا 20 سانتی متر هم میتونید پایین بیان. این مقدار 20 سانتی متر 1/2 گشادی دور آستین سر خودتون میشه. این خط رو صاف میکشم تا بالا، 2 سانتی متر فاصله رو میگیرم و عدد 22 رو پیدا میکنم. حرف من اینه که فاصله ای که شما برای آستینتون در نظر گرفتین باید 2 سانتی متر با این لبه فاصله داشته باشه که بتونم قسمت زیر دست و فرم هلال در بیارم. حالا این 2 تا علامت رو به هم دیگه وصل میکنم و این قسمت زیر دست رو هم یک مقدار هلال میکنم به این صورت. خب حالا برای اینکه از ریزش و افت این لباس، پهلوهای این لباس به سمت پایین جلوگیری کنم، از قسمت پهلو، قسمتی که پهلوه و سمت دلای باز قرار داره 2 سانتی متر میام بالا و این 2 سانتی متر رو به یک فرم هلال مانند، خیلی هلالش حالت توپر نداشته باشه، یک هلال ملایم وصل میکنم به وسطای پایین لباسم. دور تا دور رو زاپاس 1 سانت میذارم و قیچی میکنم. اما مثل همیشه که گفتم، چون از روش بدون الگو برای این تونیک استفاده کردم، اگر بیام دور تا دور رو زاپاس 1 سانت بذارم و برش بذارم، قطعا سرشانه های لباس من به سمت عقب کشیده میشه و بعد شما میگین من بلیز آستین سرخود دوختم ولی آستینش دور دستم تاب میخوره. شما برای که از این مشکل جلوگیری کنین، دور تا دور رو زاپاس 1 سانت میذارید ولی برای سرشانه در قسمت پشت زاپاس 2 سانت میذارید. پس من اول قسمت پشت رو برش میزنم، برای سرشانه زاپاس 2 سانت میذارم، برای قسمت یقه، قسمت آستین و پهلوها همه 1 سانت زاپاس میذارم و برش میزنم. خب حالا بعد قسمت جلو رو برش بزنم. من این داخلیه رو بر میدارم، تکه داخل رو بر میدارم، اینو دوباره مرتبش میکنم. خب حالا میخوام یقه قسمت جلو رو برش بزنم. زاپاس 1 سانت میذارم، یقه رو برش میزنم، اما برای سرشانه دیگه زاپاس دوخت نمیذارم. از روی همین خط اصلی شروع میکنم به برش زدن. من این رو با زاپاس 1 سانت برش میزنم ولی به سرشانه که رسیدم دیگه زاپاس دوخت نمیذارم. ببینید دارم از روی خط اصلی برش میزنم و بعد با زاپاس 1 سانت میدوزم. همین باعث میشه که سرشانه جلو و پشت 2 سانت اختلاف پیدا کنه و دیگه سرشانه لباس به سمت عقب کشیده نشه. خب این به این صورت قسمت جلو. حالا میخوام برش دوختش رو انجام بدم. برشش انجام شد، قسمت جلو رو میذارم. دوخت بسیار ساده و راحت. شما در عرض کمتر از نیم ساعت میتونید این تونیک تابستونه رو برای خودتون بدوزید. برای شلوارش هم میتونید از 2 تا آموزشی که بهتون دادم، شلوار یا شلوارک استفاده بکنید. لینک آموزش ها پایین قرار داره. میتونید با این بلیزتون ست بکنید. سرشانه ها رو روی همدیگه میذارم، سرشانه ها رو میدوزم، تمیز دوزیش رو انجام میدم در هر دو سمت.
لبه آستین رو سردوزش رو انجام میدم. 1 سانتو میذارم زیر دست آستین رو میدوزم. پایین رو سردوزش رو انجام میدم. 1 سانت زاپاس دوخت داشتم، به اندازه نیم سانت میتونم تا بزنم به سمت داخل و تمیزدوزی یقه رو هم میتونید سردوز بزنید 1 سانتو بذارید و هم میتونید به روشی که در ادامه بهتون میگم تمیزدوزیش رو انجام بدید. برای تمیزدوزی یقه میام و از یک تیکه نوار اریب استفاده میکنم. این نوار اریب میتونه نوار اریب های آماده توی بازار باشه، میتونه از جنس خود پارچه شما نوار اریب درست کنین که من در یک ویدیو به طور کامل روش درست کردن نوار اریب رو بهتون آموزش دادم. ویدیو بالای صفحه نمایش داده میشه، لینکش رو هم توی توضیحات براتون میذارم. قسمت مرکز وسط پشت یقه رو پیدا میکنیم. الان تمام قسمت های لباس دوخته شده، فقط میخوام تمیزکاری یقه رو انجام بدم. از سمتی که روی تونیک به سمت من باشه قسمت وسطش رو پیدا میکنم، نوار اریبم رو میارم. الان روی نوار اریب میخواد روی پارچه قرار بگیره. این قسمت هایی که تا داره این قسمت پشت نوار اریبه، رو به رو میذارم ولی به اندازه چند سانتی متر رو 3-4 سانتی متر ابتدایی رو آزاد میذارم. به این صورت این تا رو باز میکنم، 3-4 سانتی متر ابتدایی رو باز میذارم و این نوار رو دور تا دور یقه میدوزم. دوختم رو از روی خط تای نوار اریب انجام میدم. خب انتهای این رو به چه صورت بدوزم؟ دقیقاً میدوزم، این رو میدم کنار، دقیقاً میدوزم تا برسم به این قسمت. این رو میدم کنار، این تکه رو دقیقاً دوختم رو باید تا اینجا انجام بدم. میتونید یه سوزن بزنید که بدونید دوختتون باید تا اینجا باشه. پس این میره کنار، دوخت تا این نقطه انجام میشه. شما از نخ همرنگ استفاده کنید. من برای اینکه توی تصویر مشخص باشه دارم از نخ سفید استفاده میکنم. اضافات نوار اریبم رو قیچی میکنم. حالا ببینید یه تکه نوار اریب زیر قرار داره، یکی رو قرار داره. فرق نمیکنه کدوم زیر و رو باشه. تاهای نوار اریبتون رو به طور کامل باز بکنین. هر دو تکه، هم تکه زیری و هم تکه روی، این رو به طور کامل باز میکنم. حالا از این قسمت که انتهای دوخته تا این گوشه رو به صورت یک خط صاف میدوزم. خطش رو بکشید که موقع دوخت با دقت انجام بدین. حتما تاهای هر دو تکه نوار اریب رو باز بذارید. اضافات رو قیچی میکنم. حالا ببینید اتصالشون به این شکل و به این تمیزی در میاد. حالا این نوار اریب رو میدم به سمت بالا، یه تای دیگه میزنم. این تا هم حواستون باشه که باز باشه. تا رو چجوری میزنم؟ این تایی که میزنم، بزنید از این ور نشونتون بدم، میخوام نوار اریب رو تای دوم بزنم. این تا رو باز میکنم، برش میگردونم، میارم میذارم رو لبه زاپاس دوختم. ببینین به این صورت. از رو ببینید چجوری میشه، این شکلی میشه. ببینید این رو برگردوندم. این تا رو شما میتونید همون ابتدای کار بازش بکنید که توی دستتون نباشه. این تا رو میتونید باز کنید. ببینید این رو برمیگردونم، میارم میذارم اینجا. این فاصله رو من دارم، این زیرش زاپاس دوخته. این رو شروع میکنم به دوختن. خب دوختش رو چجوری انجام بدم؟ از کجا انجام بدم؟ من اینو سوزن بزنم. میتونید اول کلش رو به این صورت شما سوزن بزنید، بعد بذارید زیر چرخ. حالا شروع میکنم به دوختن. کجا رو میدوزم؟ روی این نوار اریب رو به فاصله 1 میل از پارچه اصلی، از قسمت وسط
شروع میکنم به دوختن. پس دوختم روی نوار اوریبه. حتما با دستتون باز بودن این تای نوار اوریب زیری رو چک بکنید. در اومد. حالا اضافات نوار اوریب رو قیچی میکنم در حد همون، فقط تای، ببینید دارم از اضافات رو از محل تا این تای دوم قیچی میکنم. نیم سانت هم بمونه کافیه. این قسمت رو میتونید یه اتوی خوب بزنید، فقط حواستون باشه اگر خواستین اتو بزنید این رو نمیکشید روی بالشتک یا یک سطحی، این رو میخوابونید و به فرم یقه اتو میزنید. حالا این رو میدم به سمت داخل، این قسمت رو سوزن میزنم و بعد این قسمت رو زیر چرخ میذارم. مرحله اول این دوخت خیلی مهمه که شما موقعی که دارین این نوار رو برمیگردونین دقیقاً لب به لب زاپاس دوختتون باشه. زاپاس دوختتون یه جا کم یه جا زیاد نباشه که در نهایت وقتی که یقه رو دوختین یه یقه خیلی تمیزی رو به شما بده. خب این مسیری که سوزن زدم و زیر چرخ میذارم از قسمت وسط پشت. ببینین انقدر این وسط پشت تمیز در اومده، نه هیچ برآمدگی داره و نه اصلا مشخصه. میذارم و 1 میل روی این نوار رو شروع کنم به دوختن. فقط 1 میل این دوختی که میزنم از لبه این نوار فاصله داشته باشه. میتونید با پایه نیش دوزی هم این کار رو انجام بدید. این یقه در نهایت به این صورت در میاد، خیلی تمیز و حرفه‌ای. 2 تا نکته مهم رو باید رعایت کنید موقعی که میخواین از این تکنیک استفاده کنین. یک این که حتما باید نواری که استفاده میکنید از اوریب پارچه باشه یا نوار اوریب‌های آماده توی بازار باشه، به خاطر اینکه دور یقه حالت کشسانی داره، نوار اوریب شما بعد حالت کشسانی داشته باشه. و دوم این که موقعی که دارین نوار اوریب رو به یقه میدوزین یقه رو به هیچ عنوان نکشین، چون وقتی یقه رو بکشین باعث میشه که یقتون دفرمه بشه و از حالت گرد بودن خودش خارج بشه. این تونیک آستین سرخود رو میتونین با شلوار پلازو ست بکنید و از راحتی هر دوتاشون لذت ببرید. من قبلا توی یک ویدیو دوخت شلوار پلازو رو بهتون آموزش دادم، ویدیو بالای صفحه قرار داره، اون شلوار رو بدوزین و با این تونیک زیبا ست بکنید.